شاهکاری‌های ادبیات جهان، بهترین نمونه‌های نظم و نثر جهان. شاهکاری‌های ادبیات جهان، نیروبخش معرفت، شکوفایی شعور و پرتوافشانی فروغ فضل و حکمت در خانه دل شما. از ارمغان معنوی شاهکاری‌های ادبیات جهان بهره‌مند شوید. شاهکاری‌های ادبیات جهان از رادیوی فرهنگ. شنوندگان عزیز، گفتارمون را از سلسله خوانشی بدیعی از روی اثر نویسنده داغستانی رسول غمزاتف داغستانی من در قرائت عبدالجلیل امان بشنوید. گفتار 43. کتاب. کلمه تیکس در زبان اوری دو معنی دارد. یکم پوستی گوسفند، دوم کتاب. میگویند که هر کس باید سری خود و پاپاخ خود را احتیاط بکند. معلوم که پاپاخ را از پوست گوسفند میدوزند. سری مردی کوهستانی مدت عصرها یگانه کتاب نانوشته بود که در آن زبان ما تاریخ ما، قصه و افسانه های ما، روایت و عادت های ما، همه آنچه که خلق آفریده است محفوظ می ایستاد. کتاب نانوشته داغستان سری مردی کوهستانی را پوست گوسفند عصرهای عصر نگاه می داشت. گرم می کرد، محافظت می نمود. بسا صحیفه‌های این کتاب باقی ماندند تا به زمان ما رسیدند. چندین قدم گم شده و در نیمه راه ماندند و قسم ابدی نابود گشتند. بعضی صحیفه‌های این کتاب همچون قهرمانان در آتش جنگ نابود گردیدند. پاپاخ سر را از تیر و شمشیر ایمن داشته نمی تواند. بعضی هاشون مثل مسافرانی بدبخت راه گم زده، به چنگی بوران افتاده، از حال و مدار رفته، جر شده، زیری ترمه مانده، بدمی تیغی راهزنی برخورده نابود گردیدند. میگویند که هر آنچه فراموش گشته است و گم شده است از همه بهتر و از همه بزرگتر بود، زیرا که هنگامی شعرخوانی بناخواست مصرع را فراموش بکنی، همان مصرع در نظرت از همه ضرور میتابد. باتیرای یک سعودی خود را هرگز دو بار نخوانده است. او اکثر وقت در تویهای سرشراب و پرغوغا میخواند. آن سرودها در همان تویها ماندند. کسی آنها را اذیت هم نکرد، احتیاط هم. اکنون همه میگویند که همانها سرودهای بهترین بودند. ارچی قزاق در درگاه شمخال بسا سرودها خوانده است، ولی احیان آنها از بالای دیوارهای قصر پریده و برون آمده نصیب مردم گردیدند. خودی ارچی قزاق می گفت 1000 خانی که نه شمخال به معنیش می رود و نه خر. می گویند که همان شعرهای گم شده ارچی قزاق شعرهای بهترین بودند. صدای تنبورهای آتش زده تا به ما نرسیده است. نوای چون گورهای به دریا افکنده تا به ما نرسیده است. تمامی هلاکت گردیده و کشته شدگان را من امروز یاد می کنم، ولی آنچه را که باقی مانده است می شنوم و می خوانم و شاد می گردم و بر دلهای کوهستانیانی بیچاره احسنت می گویم. که این کتاب‌های بی‌بهای نوشته ای ما را در خود جای داده تا به زمان ما آورده رسانیدند. بسیار چیزها فراموش می شوند. از صدها مصرع یک مصرع به یاد می ماند، ولی اگر همین یک مصرع ماند پس آن ابدالدهر خواهد ماند. پیش از این ذکر شده بود که بسا کودکان در ایام گهوارگیشان هلاک می شدند. امام به مجروحان امر می کرد که خود را به دریا اندازند. معیوب و زخمی ها به او لازم نبودند، چون که جنگیدن نمی توانستند، ولی آنها را خوراندن لازم بود. اکنون زمان دیگر شده است. طفلان در پرتوی غمخواری و در احاطه دختران می شوند. جراحت زخمداران را می بندند. به کسانی بی‌پا پای صنعی می دهند. دمی که سخن از آدمان می رود، این دیگرگونی ها را دیگرگونی های بسی خوب و انسان پرورانه شماریدن لازم. مادرم به من افسانه روباه و پرنده را نقل کرده بود. اینک آن افسانه بود نبود
در بالای درخت یک پرنده بود و لانه گرم و نرم و مستحکمی داشت و در آن چوجه ها می برآورد. همه کار خوب بود، ولی یک روز روباه آمده در زیر درخت نشسته و چنین خوانش کرد: مال منن این صخره ها، این دشت و صحرا مال من، کل زمین ها مال من، در این زمین نازنین رسته درختی من ببین که سرپناهی تو شده، حملا نگاهی تو شده، در حق اینسان نیکی ها آور به من یک چوجه را، ورنه درختت می برم وان چوجه هایت می خورم. پرنده برای آن که درخت خود لانه خود را ایمن کند، برای آن که بچه های دیگری خود را از بلا رهاند، چوجه از همه خوردیش را بر روباه قربان کرد. روز دیگر روباه باز آمد و باز خوانشش را سر کرد. پرنده مجبور شد که چوجه دویمش را هم قربان کند. اکنون پرنده فرصت نمی‌یافت که به مرگ چوجه هایش بنالد، هر روز یک چوجه. از مصیبت وی پرنده های دیگر خبر یافتند، پریده نزدش آمدن و احوال پرسیدند. پرنده های دانا با وی چنین خوانش کردند: تو خود گناهگاری بدان ای مرغکی نادان ما، روباه غمخوارت چنین بفریفته به حیله ها، با چی ببرد او درخت؟ آیا دمش آید بکار؟ چون چوجه هایت میبرد آیا دمش آید بکار؟ دیدی که او دارد تبر، کو تیشش دیدی مگر؟ مرغک سپس آسوده شد، برد عمری آسوده بسر. ولی روباه از این واقعه خبر نداشت و باز آمده دوغ و پوپیسه کرد و قربانی نخواست. باز گفت که درخت را خواهد برید و چوجه ها را خواهد خورد. ولی اکنون سخنهایی که پرنده را در وهم می انداختند در نظرش خنده آور، خودسیانه و بیمغز نمودند. پرنده به روباه چنین جواب داد: ریشه تا قعر زمین دارد درخت، بیل آرو پس بکن این ریشه ها، شاخه ها زور و متین دارد درخت، تا ببری صد تبر باید تو را، لانه من در فضای شاخه هاست، نردبان آور گر اینت مدعاست. روباه از تگی درخت دو دست به بینی رفت و آمدن را دیگر بس کرد. پرنده حالا هم زندگی می کند، چوجه ها می برارد، چوجه هایش کلان می شوند، خوانش می کنند. داغستان از سبب قفامانی و جهالت و بیسوادی بسا چوجه های خود را نابود کرد. برای خود را شناختن کتاب لازم، برای دیگران را شناختن هم کتاب لازم. خلق بی کتاب مثل آدم است که آینه ندارد و روی خود را دیده نمی تواند. اگر دانشجوی حاضر به شجاعت حاجی مراد یا استعداد محمود ضم شدن، میگویند مردم کوهستان: امام چرا ایستاده ماندید؟ پرسید باری حاجی مراد از شامید. در سینه دلی پرجوش، در دست شمشیری برا داریم، چرا می ایستیم؟ پیش می رویم، به خود راه می کشاییم. اندک ایست، تیز نشو. حاجی مراد دریاچه های تیز به بحر نمی رسند. با کتاب یک مصلحت بکنم که چی می گوید؟ کتاب چیزی حکمتناک است. شاید کتاب چیزی حکمتناک باشد امام، لیکن حاضر به ما جسارت در کار، جسارت در دم شمشیر، در بالای زین اسب می شود. کتاب های جسارتناک هم می شوند. دو دوره، یکی با کتاب و دیگری بی کتاب. ولی اکنون کتاب به آدم در شکل الفبا بر وقت همین که وی راه گشتن را یاد گرفت دسترس می شود. اما به داغستان کتاب وقت دسترس گردید که داغستان هزارها سال عمر داشت. داغستان خواندن و نوشتن را خیلی دیر یاد گرفت. تا این وقت در مدت چندین عصر آسمان بهر کوهستانیان صحیفه بود، ستاره ها حروف، ابرهای کبود دوات، باران سیاهی، زمین کاغذ، سبزه و گلها به جای حرفها بودند و قله ها و بلندی به بالای این صحیفه خمیده آن را خواندنی می شد. تیغ‌های زرین آفتاب قلم بودند. همین قلم ها بروی شخ و صخره ها تاریخی پر از خطای ما را ثبت می کردند. تنی مرد دوات، خون سیاهی، خنجر، قلم. در آن زمان هم کتاب مرگ انشا می شد و زبان آن به همه فهما بود، احتیاج به ترجمه نداشت. بینوایی زن دوات، اشکها سیاهی، بالین صحیفه بود و در آن زمان همه کتاب های عقوبت ها انشا می شد. اما آن کتاب را کم کسان می خواندند. کوهستانی زنان اشکهای سوزان خود را نمونه کرده نشان نمی دهند. کتاب خط
این است آن دو ثروتی که بخشنده زبان به ما دادن آنها را فراموش کرده است. کتاب تیریزی کشاده بود و ما در خانه های بیرفزن می نشستیم. از تیریزه بحر و بر کشتی های عجیبی شناور و دیگر منظره ها را تماشا کردن ممکن بود. ما با پرندگان شباهت داشتیم که با سبب در زمستان اینجا ماندند و در هوای سرد به شیشه تیریزه منقار می زنند. بجای گرم در آمدن می خواهند. 1500 سال پیش از این بسری مصران مشتاس نام سرباز ارمنی فکری آمده است که خط از عراق تواناتر است و از این رو وی الفبای ارمنی را ترتیب داده است. من به متنداران که آنجا دستنویس‌های قدیم محفوظند رفته بودم. من در آنجا داغستان رو که بنابر کتاب و خط نداشتنش هزارها سال را از دست داده است با دلی پرحسرت یاد کردم. تاریخ از غلبه وقت گذشته رفت و از آن آثار نماند. فقط روایت‌های نه همه معتمد و سرود و ترانه ها باقی ماندند که از دهان به دهان و از دل به دل گذشته تا به زمان ما رسیدند. به یاد آوردن ماضی زی افسانه بود آسان، زی آنچه مادرم می گفت به یادم یک روایت ماند. دلیری در اول می زیست، دلیری ها نشان می داد. یکی خان قوی پنجه به قصر خیش او را خواند. چو اندر قصر وارد شد، دلیری ما سلیم ما پی هم باز می گشتند. برویش یک به یک درها همه گنجینه خود را به او بنمود. خان از جود همه مروارد و گوهر، همه لعل و همه یاقوت، زیتابش های رنگارنگ. دلیری ما بشد حیران، بشد محو شکوه قصر، همه گنج جهان در آن. سپس خان گفت با مهمان، به کوهستانی خوشگل بگیر اینجا چه می خواهی؟ زیروی عقل و طبع دل همه گنج روان اینجا. مشو آسیم سر اصلا، چه خواهی گیر تا روزه، نگوی آه و واویلا. دلیری ما ز خان درخواست، چو مردانی کوهستانی، به من شمشیر و خنجر ده، سمندی برق جولانه. فراوان باد گنجی تو از آن به احتیاجم من، گر اسب و خنجرم باشد بیابم 100 چنان مخزن. کوهستانی ابای من، چه خامی کردی تو آن دم. گرفتی اسب و خنجر لیک نبگرفتی کتاب هم. ابای گمره و ساده، چرا در تربت آن وقت دوات و خامه نگرفتی و هم یک پاره محرک؟ دلی تو پاک بود اما سرت بیمغز بود آبا، به ما 100 بار اولا بود کتاب از خنجری برا. همه خنجر بدست اما ندانستیم تا این دور، سخن رهیابتر از اسب، سخن براتر از خنجر. در او تفسیری حکمت ها، در او هم دانش و هم فال، از آن وامانده ایم ایدون ز دیگرها هزاران سال. چونین دیر آمده شاگرد به درسی استاد آید، بنیمی درس با تاریخ پی درسی سواد آید. در پهلوی ما در پس سلسله کوها گرجستان چند عصر پیش از این شاه رستویل داستان جاویدانی خود را در ستایشی پهلوان پلنگ پوش آفریده و به گرجیان بخشیده است. قبر او را بس جستجو کردن، تمام شرق را تگ و رو کردن، در یگان جا قبرش نیست گفت زنه، اما در همه جا قلب زنده او در تپش است. انسانیت قصه پرومتی در تنه کوه کافکاز محکوب شده را مطالعه می کند. اینک هزاران سال است که عرب ها در بالای صحیفه های اشعار اشک می ریزند. اگر شاهان ایران به داغستان نه با تیغ و کمان بلکه با خیرد فردوسی، با محبت حافظ، با شجاعت سعدی و با دانش ابو علی ابن سینا می آمدند، آنگاه مجبور نمی شدند که کفش را مانده پتک را پوشیده گریزند. من در نیشاپور مقبره عمری خیام را زیارت کردم. در آنجا به خود اندیشیدم، دوستم خیام، اگر آن وقت به جای شاه تو می آمدی، قومای کوهستان به چه خوشنودی استقبالت می کردند. زمانی که الجبر انشا می شد ما هنوز شمردن را نمی دانستیم.
زمانی که داستان‌های عالم شمول صدا می‌دادند، ما هنوز کلمه مادر را نوشته نمی‌توانستیم. ما اول سربازان روس را شناختیم، سپس شاعران روس را. اگر کوهستانیان اثرهای پوشکین و لرمونتوف را می‌خواندند، شاید خود تاریخ هم به مجرای دیگری می‌رفت. وقتی که به مرد کوهستانی حاجی مراد تالستای را با آوازی بلند خواندند و گفت این خیلی کتابی پرحکمت را فقط خداوند آفریدنش ممکن، نه انسان. هر آنچه برای کتاب لازم است ما داشتیم. محبت آتشبار، قهرمانان دلاور، فاجعه های مرگ آور، طبیعتی پرشکوه و سرکش داشتیم. فقط خودی کتاب را نداشتیم. بود اینجا چقدر ادباره، شوهرانی برشک با افغان، کار در دست جمله می رفتن. جانبی دیزدیمانی کوهستان، چقدر مرده به نشان رفتن. تی این کوهساری اخترگیر، حملیت و جلیت و افلیها، حیف اما نبود شکسپیر. آنقدر بود نغمه و آهنگ، غزلی رود و خانشی مرغان، لیک بتخوون سانت ننویشت، نبرآمد بخ ز کوهستان. چو به درد و بلا بشد آخر، راهی جلیت‌های بی تقدیر. شرح آن را نه شاعران گفتند، بلکه خندارها به تیغ و تیر. هنگامی که در نزد اولی کموخ بعدی زد و خورد شدید با اردوهای تیمور کوهستانیان غنیمت‌ها می‌غنداشتند، از جیب یک ففسیده کتاب یافتند. کتاب را ورق زدند، برای حرفها هم خم شده چشم دوختند، اما در بینشان کسی یافت نشد که آن را خواندن تواند. پس کوهستانیان کتاب را آتش زده پاره پاره کرده به باد دادنی شدند، ولی پرت و فاطمت جسور پیش برآمد و گفت این را یک جای به عراقی که به ما از دشمن رسیده است احتیاط بکنه. این به ما چی در کار؟ از دو سر هیچ کداممان خوانده نمیتوانیم. این کتاب را ما خوانده نمیتوانیم، فرزندان ما نبیره های ما میخوانند. معلوم نه که در درونش چی گپ است. شاید در آن قسمتی ما نوشته شده باشد. وقتی که احوال شاه ایران که به داغستان هجوم کرده بود بد شد، و جواهراتی همیشه با خود گرفته میگشتش را در زمین گورانید. به بالای آن چاه تخت سنگ گذاشتند و در رویش صورتی نعل را کندند. شاه شاهدان این کار را به قتل رسانید. با وجود این مرتضی علی آن چاه و آن صندوق‌های پر از طلا و نقره، پر از سنگ‌های گرانبها، همین آنچه را که شاه ایران غارت کرده بود یافت. از بین جواهرات یک چند کتاب فارسی برآمد. پدری مرتضی علی خان سرعتی به دست تمام این ثروت‌ها را از نظر گذرانیده گفت پسرم تو ثروتی بزرگی یافتی، همه‌اش را به سربازها تقسیم کرده ده، خواهی فروش. این ثروت از دو سر تمام می شود، اما دو رو گوهری را که در این کتاب‌ها نیهانند مردم کوهستان پس از 100 سال هم یافته می گیرند. کتاب‌ها را نده، آنها گرانتر از همه سیم و زرند. شامل محمد طاهر الکراهی نام یک دبیر داشت. امام او را هرگز به جایهای خطرناک نمی فرستاد. محمد طاهر از این کاری وی خیلی نارضا بود و باری گفت امام یا دلت از من پر نیست، من به جنگ درایم، اگر همه هلاک شوند هم تو باید زنده مانی. جای سرباز شمشیرزن را هر کس گرفته می تواند، لیکن جای تاریخ نویس را نه. تو قصه نبردهای ما را نوشته کتاب بکن. محمد طاهر کتاب را با آخر نرسانیده ففتید، اما پسرش اثری پدر را انجام داد. این کتاب برق شمشیر امام در بعض نبردها نام دارد. خود شامل کتابی زیادی داشت و کتابهای خود را در مدت 25 سال به 10 خچیر بار کرده از جای به جای می کشاند. او به کتاب زندگی کرده نمی توانست. بعد در کوه غنیب هنگام تسلیم شدن خود شامل خواهش کرد که کتابهایش و شمشیرش را به او بمانند. وقتی در کلوگ زندگی کردنش همیشه کتاب می پرسید. او می گفت با عیب شمشیر چندین نبرد باخته شد، اما یگان بارش با عیب کتاب نبود. وقتی که جمال الدین از روسیه برگشت، امام او را مجبور کرد که لباس کوهستانی بپوشد، لیکن به کتابهایش دست نرسانید. با آنهایی که کتابهای کافرها را به دریا پرتافتن در کار میگفتند، او چنین جواب میداد: این کتابها در سرزمین ما به سوی ما تیر نپراندند، آنها اولهای ما را آتش نزدند، آدمان را نکشتند،
هر که کتاب را خار بکند خار می شود. کس اکنون می خواهد بداند جمال الدین همراه خود از پتربورگ چگونه کتاب آورده بود. داغستانیان از بس که الفبای خود را نداشتند گاه سخنهای نادر را به زبانهای بیگانه ثبت می نمودند. این نوشته ها کتیبه های گهواره، خنجر، شفتی خانه، سنگی مزار بودند. این سخنها به عربی و ترکی، به گرجی و فارسی نوشته شدند. چون این کتاب های نقشین بس زیادند، اندازه و شمار ندارند. اما یگان چیز را به زبان مادریت خوانده نمی توانی. کوهستانیان نام خود را نوشته نمی توانسته آن را در صورت شمشیر، اسب، پرنده، کوه تصویر می نمودند. شنوندگان عزیز، یادرس می شویم که شما گفتارمان را از سلسله خوانشی بدیعی از روی اثر نویسنده داغستانی رسول غمزاتوف داغستانی من در قرائت عبدالجلیل امان شنیدید. کارگردان موجیگول یوسفوه. پایان گفتار 43.